درود و عشق به دوستان عزیز، خوش اومدید به کانالم. مریداد بافتنی. قرار آموزش بافت این کلاه ترند بسیار زیبا رو داشته باشیم. فوق العاده راحته، حتی مبتدیان عزیز هم میتونن همراه من ببافن. من از کامبای آلیز دیوا استفاده کردم. از یک کلاف این مقدار مونده، یعنی شما میتونید تقریبا 3 تا کلاف بهتون در این سایز میده. من نحوه اندازه گیری، سایز بندی و اینکه بزرگ و کوچیک، ارتفاعش همه رو توضیح دادم. اگر همینجوری وارد پیجم شدی، کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشی. بریم با هم آموزش رو ببینیم. خب عزیزان، برای بافت این کلاه من از قلاب شماره 3 دارم استفاده میکنم. نخم هم نخ آلیز دیوا هستش. میام در ابتدای کار یه گره میزنم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام به زنجیره اول 1 بس میزنم. حالا میخوام داخل این 4 تا زنجیره ای رو که تشکیل دادم 1 2 3 4 تا زنجیره معادل یک پایه دوبل و یه تک زنجیره فاصله. میام پایه دوبل میخوام ببافم، پس میرم داخل، به این شکل میگیرم و یه تک زنجیره. دوباره دو دور نخ روی قلاب میام، به این شکل میگیرم و پایه دوبل. دوباره یه تک زنجیره، دو دور نخ روی قلاب میام، پایه دوبل. یه تک زنجیره، دو دور نخ روی قلاب و پایه دوبل بعدی. دوباره یه تک زنجیره. 15 تا پایه من باید به این شکل ببافم و مابینش یه تک زنجیره. خب به انتهای رج رسیدم. میام اینجا این قسمت یه تک زنجیره میزنم، میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم، میرم داخل این فضای تک زنجیرمون به این شکل و یک بس میزنم. 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند، یه تک زنجیره برای فاصله. همینجا داخل تک زنجیره دوباره یک پایه بلند، یعنی حالت وی. میرم روی تک زنجیره بعدی، دوباره یه پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره میرم داخل فضای تک زنجیره بعدی، یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره میرم داخل فضای تک زنجیره بعدی، یک پایه بلند، تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره یک پایه بلند، تک زنجیره و دوباره یک پایه بلند. به همین ترتیب ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. دوباره میام توی این تک زنجیره. از همینجا میخوام شروع کنم. 1 2 3 معادل یک پایه بلند، یه تک زنجیره برای فاصله. میام همینجا دوباره ویمو تشکیل میدم. این بار از این وی به این وی یه تک زنجیره میزنم. دوباره میام داخل وی بعدی، یه پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام روی پایه بلند وسط وی، این تک زنجیره. دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره، یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت. دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت. یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره، میام این قسمت. دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند. به این ترتیب ادامه پیدا میکنه. خب من دوباره رسیدم به انتهای رج. میام یه تک زنجیره میزنم، میام به سومین زنجیره به این شکل بس میزنم، میام تو این قسمت تک زنجیره و دوباره بس میزنم.
3 تا زنجیره میزنم، باز یه تک زنجیره، دوباره همین وسط یه پای بلند دیگه ویمو تشکیل میدم. ببینید کار رو. این بار 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میرم داخل پایه وسط، یه پای بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره، میرم پای بلند بعدی، یه تک زنجیره و پای بلند، دوباره همون ویه، به جای یک زنجیره 2 زنجیره میزنم و دوباره ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم، میام این بار 2 تا زنجیره میزنم، میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم، میام این قسمت دوباره یه بست، 3 تا زنجیره، یه تک زنجیره فاصله و همینجا دوباره ویم رو تشکیل میدم. این بار به جای 2 تا 3 تا میزنم، 1 2 3 زنجیره، دوباره میرم وی بعدی، یه پایه بلند، یه تک زنجیره و دوباره یک پایه بلند، دوباره 3 تا زنجیره، میام این قسمت، یک پایه بلند، یه تک زنجیره و دوباره یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، دوباره میرم وی بعدی، یک پایه بلند، یه تک زنجیره و یک پایه بلند، دوباره 1 2 3 تا زنجیره، میام یک پایه بلند، یه تک زنجیره و دوباره یه پایه بلند و فاصله 3 زنجیره. خب به انتهای کار رسیدم، میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره، به این شکل میگیرم و بس میزنم، دوباره میام این قسمت فضا بس میزنم، 3 تا زنجیره، یه تک زنجیره فاصله و دوباره یک پایه بلند. این بار 4 تا، 1 2 3 4 زنجیره، میام این قسمت و پایه بلند، تک زنجیره و پایه بلند ویم رو تشکیل میدم، 1 2 3 4 و دوباره وی بعدی، یک پایه بلند، تک زنجیره و یک پایه بلند، دوباره 1 2 3 4 زنجیره و میام وی بعدی، دوباره یه تک زنجیره و به این شکل ادامه پیدا میکنم. خب به انتهای رج رسیدم، 1 2 3 4 میام دوباره به سومین زنجیره، بستم رو میزنم، میام این قسمت دوباره بست میزنم، 1 2 3 معادل یک پایه بلند، یه تک زنجیره فاصله، ویم رو تشکیل میدم، دوباره 1 2 3 4 این بار 5 تا زنجیره و میام یه تک زنجیره و پایه بلند، 1 2 3 4 5 دوباره میام این قسمت و ویم رو تشکیل میدم، 1 2 3 4 5 یک پایه بلند، یه تک زنجیره، یک پایه بلند. به این شکل دوباره تا انتها ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم، 1 2 3 4 5 تا زنجیره، میام به سومین زنجیره، به این شکل بس میزنم، دوباره میام این داخل یه بس میزنم، 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند و تک زنجیره فاصله، دوباره میام اینجا ویم رو تشکیل میدم، این بار 6 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 میام دوباره روی وی بعدی وی رو تشکیل میدم و این بار هم 6 تا، 2 3 4 5 6 میام این قسمت یه تک زنجیره و دوباره وی، 1 2 3 4 5 6 و میام این قسمت وی رو تشکیل میدم. به این شکل ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم، میام 6 تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3 4
5 6. در واقع ما الان با این کار که فقط ویا رو بافتیم و 6 زنجیره رو زدیم و اومدیم این دور کلاه رو افزایش دادیم و ما به قطر این دایره کار داریم. ببینید من الان دور سر اون شخص 56 رو من میام تقسیم بر 3/14 میکنم، میخوام قطر این قسمت در بیاد. میشه 17 و خورده 18 سانت. من حالا 17 میگیرم به خاطر اینکه این کلاه کیپ سر میشه. ببینید من الان یه مقدار هم که بکشم چون این کش میاد 17 سانت رو پر میکنه. پس به این شکل من دیگه ادامه نمیدم به افزایش. میام هر کلاه این شکلی که میخواین گرد ببافید باید به این شکل بافته بشه. میام دوباره این قسمت یه بس میزنم، دوباره میام 3 تا زنجیره و یه تک زنجیره معادل فاصله و دوباره یک پایه بلند بیم رو تشکیل میدم. دوباره 1 2 3 4 5 6 میام روی وی بعدی، دوباره 1 2 3 4 5 6 میام وی بعدی، دوباره 1 2 3 4 5 6 وی بعدی و به این ترتیب ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم. 1 2 3 4 5 6 و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم، میام روی این فضای تک زنجیره بست میزنم، دوباره میام 3 تا زنجیره یه تک زنجیره فاصله و دوباره این قسمت پایه بلند. حالا این بار اینجا ما 6 تا زنجیره داریم، پس میام 3 تا زنجیره میبافم، یک پایه کوتاه و 1 2 3 زنجیره میرم این داخل و پایه بلند تک زنجیره پایه بلند وی در واقع. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میام این قسمت یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره میام دوباره وی و وی رو به این شکل تشکیل میدم. ببینید کار رو. دوباره میام 1 2 3 یه پایه کوتاه، 1 2 3 و دوباره یک پایه بلند یه تک زنجیره و یک پایه بلند و به این ترتیب ادامه میدم. خب به انتهای رنج رسیدم. 3 تا زنجیره میزنم، اینجا میام یه پایه کوتاه و 3 زنجیره میام به سومین پایه بستم رو میزنم. ببینید بچه ها برای من 6 تا شد، شاید برای شما 4 تا بشه. حتما توجه کنید که دور سر اون شخص چقدره، به همون اندازه تقسیم بر 3/14 میکنید و افزایش زنجیره ها رو انجام میدید. پس حواستون باشه اگر با 4 تا زنجیره برای شما تکمیل شد پس بعد 2 تا زنجیره بزنید، یه پایه کوتاه و 2 تا زنجیره، ولی برای من با 6 تا بود. دوباره میام توی این فضای تک زنجیره یک بس میزنم، 1 2 3 و یه تک زنجیره، دوباره میام بیم رو تشکیل میدم به این شکل. دوباره میام 3 تا زنجیره میام روی پایه کوتاه، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 دوباره میام این قسمت پایه بلند تک زنجیره پایه بلند، 1 2 3 زنجیره میام روی پایه کوتاه، یه پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره میام این قسمت بیم رو تشکیل میدم. دوباره 1 2 3 زنجیره روی پایه کوتاه، یه پایه کوتاه و 1 2 3 زنجیره و وی تک زنجیره و وی. به همین ترتیب ادامه میدم این رج رو هم.
خب به انتهای کار رسیدم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه کوتاه، یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و دوباره میام به سومین زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم. دوباره میام این داخل، یه بس میزنم. 1 2 3 تا زنجیره، یه تک زنجیره فاصله و دوباره یک پایه بلند. این بار دوباره 6 تا زنجیرم رو میزنم. 2 3 4 5 6 و میرم پایه بعدی. ویم رو تشکیل میدم. دوباره 1 2 3 4 5 6 میرم پایه بعدی. 1 2 3 4 5 6 پایه بعدی. 1 2 3 4 5 6 به همین ترتیب ادامه میدم. خب من میام حالا دوباره 6 تا زنجیره آخر، 2 3 4 5 6 و میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم، میام توی این تک زنجیره بست میزنم، 3 تا زنجیره معادل یک پای بلند، تک زنجیره فاصله. دوباره ویم رو تشکیل میدم. دوباره میام این قسمت رو انجام میدم. 1 2 3 تا زنجیره، یه پای کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره و میرم ویم رو تشکیل میدم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره، میام اینجا پای کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره و ویم. به این شکل ادامه میدم. خب به انتهای رنج رسیدم. میام 3 تا زنجیره، یک پایه کوتاه و 3 تا زنجیره. میام حالا به سومین زنجیره، بستم رو میزنم، دوباره میام این قسمت بست میزنم، 3 تا زنجیره معادل یک پایه، یک زنجیره فاصله، دوباره ویم رو تشکیل میدم. دوباره میام 3 تا زنجیره، میام این قسمت پایه کوتاه و دوباره 3 تا زنجیره، میام این قسمت پایه بلند، تک زنجیره و پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره، پایه کوتاه، 3 زنجیره، پایه کوتاه، تک زنجیره، پایه کوتاه. ببینید به همین ترتیب ادامه میدیم. دوباره میام رنج بعد وی رو که تشکیل دادم 6 تا زنجیره میزنم، دوباره وی 6 تا زنجیره و دوباره همین رو ادامه میدم. ادامه میدم تا بهتون بگم که چند بار من این حرکت رو انجام میدم و بعد انتهای کار. خب ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم، شد 14 سانت. دیگه نمیخوام ادامه بدم و در واقع من الان اینجا 1 2 3 تا به این شکل بافتم. میخوام رنج آخر رو ببافم یا به این شکل عمل میکنم. میام دوباره این وسط که بست رو زدم و باید کارمون با مدل تموم بشه. میبینید این دوتا پای کوتاه رو زدم. حالا میام 3 تا زنجیره، یه تک زنجیره و دوباره میرم اینجا و نه. خب ببینید دوستان، من مدل رو ادامه دادم. 3 تا از این مدل رو من تشکیل دادم و مدلم که تموم بشه من دیگه نمیخوام ادامه بدم. پس حواستون باشه هر تعدادی که دارید این مدل رو تکرار میکنید به انتهای کار برسید. 14 سانت بافتم، دیگه نمیخوام ادامه بدم چون این کله ها مدلشون کوتاهه. حالا اگر ارتفاع رو بیشتر خواستید بیشتر ادامه میدید. میام به سومین زنجیره بست میزنم، میام این قسمت دوباره بست میزنم، 1 2 3 یک پایه بلند، دوباره میام این داخل، یک پایه بلند دیگه
دوباره میام یه تک زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه میبافم به این شکل. میام این بار 2 تا زنجیره میزنم و میام روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام داخل این فضای تک زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند میبافم، یه تک زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره، میام اینجا یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و دوباره میام این قسمت در واقع وی من تبدیل به 2 پایه میشه، یه تک زنجیره و دوباره 2 پایه. 3 تا زنجیره رو ما اینجا 2 تا زنجیره میکنیم. اگر 2 تا زنجیره زده بودید یک زنجیره میکنید. پایه کوتاه، 2 زنجیره و دوباره 2 زنجیره و 2 پایه و به این شکل تا انتها میبافم. خب ببینید عزیزان، به انتهای کار رسیدم. میام 2 تا زنجیره میزنم و میام به 3مین زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم و کار من تموم میشه. الان این به این شکل بگیرم 15 سانتی، حالا بکشم هم بیشتر هم ارتفاعش میشه تا 16-17 سانت هم میشه چون کش میاد. میبینید